خداوند را وصف گوید ای فرزندان خدا. در شأن خداوند وصف جلال و قوت را بگوید. در شأن خداوند وصف جلال اسم او را بگوید. به خداوند در شفقت قدسیت سجده کنید. آواز خداوند بر آب هاست. خدای جلال گلدراس میزند. خداوند بالای آبهای بسیار است. آواز خداوند پرقوت است. آواز خداوند پرشکوه است. آواز خداوند ارزها را می شکند. خداوند ارزهای لبنان را می شکند و آنها را مثل گوساله می رقصاند. لبنان و سیرون را مثل بچه گاو وحشی. آواز خداوند زبانه های آتش را چقماق می زناند. آواز خداوند بیابان را می لرزاند. خداوند بیابان قادش را می لرزاند. آواز خداوند آهویان را به درد زایش می اندازد و جنگل ها را برهنه می کند و در قصر او همه جلال را به زبان می آورند. خداوند بر طوفان نشسته بود و خداوند بر تخت پادشاهی خواهد نشست تا ابد. خداوند قوم خود را قوت خواهد بخشید. خداوند به قوم خود در راه صلح و آسایشتگی برکت خواهد خواست.